به نام خدا و با عرض سلام و ادب خدمت شما بیننده های محترم تلویزیون طلوع و برنامه زنگ خطر و کشتن بی خطر خوش آمدید. خدا کنه که هفته خوشی را سپری کرده باشین، عید سعید فطر به خیر گذشته باشه، عبادت های شما قبول باشه. دوستای عزیز، زیادتر شما را به انتظار نمیگذاریم. آله از مسئله شارزد رو بره. مسئله خاک دروغ برای خب به هر صورتش دوستا میریم در استودیوی دیگه که دوستای ما در قسمت آب و خاک و اخبار خدمت شما دوستا گزارش دارن که گزارش میبینیم، باز در خدمت شما عزیزا قرار داریم. این شما و هم همکارای بیخار و بیخلل و بیکار ما. سلام، ویلکم تو دبوسین وقت بری نیوزین در ان آب و خاک العربیه. در بخش رویدادهای مهم آب و خاک هفته از همکار بیرای خود جدا شدیم، زاغ بوره تنها شدیم، همکاری که درار نبود بیرا بود و نال بود از پیش جدا شدیم. پیش از ایک وضعیت چگونگی آب و خاک خدمتان از مساحه خاک باتک براتان انفجار بته، توجه کنید به شیره و شربت چند خبر وخکی. مشکلات متعلمین مکتب محجوبه هروی به خاطر انتقال ندادنشان از لیسه عایشه دورانی به مکتب خودشان، با وجود از اینکه در چند وقت پیش افتتاح هم شد، یعنی آماده پذیرش از متعلمین است. شکایات مردم از فروش ادویات و ادویات بیکیفیت و بیتاریخ در بعضی از شفاخانه های شهر کابل، و خود شهر کابل، شاید دیگه ولایت هم باشه، مگم شکایات از اینجاست. و نگرانی و کلینری مردم از نفوذ اتباع خارجی در صفوف قوای مسلح خود ما. ایمیل آدرس برنامه ماست. راستی یک پیش از اینکه ایمیل آدرس خود برای شما بگویم، هر کس مشکلات و بعضی چیای گفتنی که می داشته باشه، بعضی دوستا در شماره شخصی ما تماس میگیرم، اگه نی رقم دارم، چرا که ما بعضی کارهای دیگه هم می داشته باشیم، هم کار از واس شاید انجام نشه یا ما رسیدگی نتونیم، در 456 زنگ بزنن 1624 به این شماره زنگ بزنن و پیام صوتی خودبانت پیام رو ما میشنیم، از صدای خودشان میشنیم، یا از طریق برنامه نشش میکنیم یا تعقیبش میکنیم. خدا کنه که دوستا فهمیدن باشم. ایمیل آدرس برنامه ماست اور نور زور داد. میگه یک زوردار از ولایت کاپیسا یک زن شوهردار گریختاندن فو. میگه زن کدی گریختانده شویشم کشته، سه طفلشم اونجا الا کده و در ولایت دیگه آوردش داد. میگه بوی و کثافات جویچه های روبروی سرک انجینری جمال منه پانتونی کابل میگم، مردم منطقه را در یک مرض نابخشیدنی مبتلا کدن فو. نایه سه ما چه مو جویا یزور کی پاک میکنه تا چی وقت است؟ فرم پشه جور کردن پشه خانه است چیست از او ساخته شده اونجا. پوست بکس ما داستان جایزه دار است. داستان جایزه دار ما هم در 456 جایزه را میگیرند، در شماره ما نه. میگه بود نبود یک مقام بود، این مقام با دیدن یکان چیزک از ما بطر روش از سرش بپرید، خصوص که خوبش هم بود. میگه یک روز خدایی در دفتر ازی یک نفر آمده، خود یک نفر یک خانم آمده یک علاقه گرفته، گفته ما میخوایم جناب کده شما باز یک چی بود به تماس ما طریق انترنت یا ایمیل به تماس یا در تماس باشیم، بعضی معلومات یا بعضی گپایی را که داشته باشیم. دست پای از بو قابل لرزه بگیره کی آدرس مرا بگیره، گرم میگه نوشته که ایمیل آدرس برای من کارت خود نمیده چی نوشته میکنه در کاغذ، گرم ایمیل آدرس خود نوشته میکنه در ویزیرش پسورد خود نوشته میکنه، میگم پسورد ورودی من میمیشته. هر کس که فهمید که این پره کی بود برای کی داده میره در 456 زنگ و پیسه رو بگیره. من میگم خوبش که دیم پیاده بود. دوستای عزیز، میپردازیم به داشته های برنامه امروزی خود که موضوع اول برنامه ما یک گروه آدمکشان در ولایت میدان وردک ولسوالی سید آباد توسط قطعه ویژه پلیس
گرفتار شدن که همون کسا هم خبیثایی بودن که در راه مردم را پایان میکردن، به نام این و آن میکشتن، گروگان میگرفتن، اختطاف میکردن، پول مردم را میگرفتن، طلای زنا را میگرفتن، هزار جنایت میکردن، مردم را میکشتن. خوشبختانه که قطعه ویژه خاص پلیس اینا را گرفتار کرده که امیدوار هستم که دوستای ما در قسمت امنیت شاهراها سخت کوشا باشند که شاید هم امنیت شود که روزم در ولایت هلمند در ولسوالی کجکی 17 نفر صاحب حلال کردن. به اجازه شما صاحب البته. ولی یه مسئله یه لقم هم هست که از گرفتاری ها را ما از سال پور میشنیم، میره از هفته ای هفته، وقتی بعد از همین نتیجه سارانوالی و محکمه معلوم نمیشه سرصدا واخوی نمی رقم آگاهات انداخته. مگه ما دمو زدن وارو هستیم و هستیم کلش وارو زده رو ایشتیم این جواب نمیدیم. ولی وردار بگو چی هست؟ ولی چی میشن یا؟ خوب هم هست نیک کلشان مسئولیتاری هم به گردن میگیرن که ما اینمی کار کردیم میکنیم، اعتراف هم میکنن، اعتراف هم میکنن رقم از نفر وارد در زندان هم سکرتر کردش هست. بله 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 راست و ایش هم که در برد میشه نفر مقابل میگه ما پاتک گرفته بود. خب به هر صورتی 17 نفر در ولایت هلمند در ولسوالی کجکی سر بریدن که اونم مسئولیتش طالبات از دوش نگرفتن. حالا اونه که نگرفتن همگام سبینی در شارا که گرفتن ایخو ولسوال نامنهادی هم ولسوالی ایخو ولسوال نامنهادی سید آباد بودن ایره خو گرفتن یا ایره خو گرفتن خو یه خیلی چیز واسه نه منظور ما سرزی است که امنیت مردم افغانستان چی رقم میشه. اگر یادتان باشه یک شش ماه میشد که پاکستان هم با مای خودم منداخت و راکتای خود در کنر و اینجا در نورستان اینا صاحب خویی یک دسیسه بسیار واضح است در پارلمان کشور ما. خب بمبارد کرد، زد راکتار، زد مردم را کشتن. صاحب شش ماه پیش چرا پارلمان احضار نکرد وزیر دفاع و وزیر داخله را؟ در ای آخر که پاکستان باز از یا خواستن نفرهای خود اجنتای خود که نمی آره پس که ما دیگه بمبارد نمیکنیم اونه از روزی که واره خلی رتبه کردن تا بالا یک فایرش هم نشده. نشده دیگه؟ نه کوک یک دو سه تا گفت میه یک روز یک دانه دو دانه سی یک تا توپ پی بخیلم او هم که انداخته و پساد انفجار میکنه. خب به هر صورتش امنیت کشور چی رقم میشه؟ و پس که وزیر داخله را پس که وزیر دفاع را پس که خوینال امنیت خوب بر هم میخوره. این دشمن های مردم افغانستان سر از این مطلب بسیار زیاد کار میکنه. این مردم ما را ناحق کشته را 17 نفر سر بریدن. چرا بریدن؟ چرا مسئولیت طالبان با دوش خود نمیگیره؟ اگر احیانا اونجا حاکمیت دولت موجود نیست، طالبان حاکمیت داره، چرا طالبان این مردم گیر نمیکنه که واقعا خدمتگزار مردم اگر هستن؟ ضعف از خود دولت از دیگه از ولسوالی های دور افتاده شارا هم است. یک قماندان امنیه نو شده، امی قریجات هم اگر سفیداش جمع کرد برشان گفت که این چیزی که پلیس میبینین کلش خوار خوارزاده ایم است. اگر یکی از یا بینیشان خون شد ما باز دیگه ما راحت نمیکنم. میگه حال پلیس بدون سلا در قریه میره کس غرضش نمیگیره. اگه در جای قماندانش یا بیزم سر اداره جدی باشه اما مردم بخواه که بیاد رامی پلیس ما کشتا شد میکشم. هر چیز یک منیجمنت کار داره، بیاد یک رهبری کار داره. این تو نمیشه دیگه که بیاد در یک مملکت 80 اجنتای خارجی کار میکنه کلش خب از شاکاری های قطعه خب قطعه ویژه پلیس که در چندین مسائل اینا از خود موفقیت هایشان ما دیدیم و ما هم موفقیت بیشتر برشان آرزو میکنیم. امیدوار هستم که این گروپ های تروریست و جانی و آدم کش اینا را دیگه گرفتار نکنم. اونجا شد اونجا گرفتار کنیم دم سنگر گرفتار چیسته؟ گرفتار در نظر ما ایره من نمیگم که نظر ما شاید در بسیاری عملیات های اجازه اید نیافن که عملیات کنند. بله بله نه باز چی کنن؟ خب تصاویرش میبینیم دوستا باز در خدمت شما خواهد بودیم. هزاران هموطن غریب و بدفاع و بیچاره ما که از این مسیر در حرکت بودن یا طرف کابل یا از کابل به طرف زون غرب یا زون جنوب غرب، اینا از وسایط پایین میکردن، این اشخاص و افراد به شکل بیرحمانه و فجیع از بین میبردن، یک بد امنی و وحشت را اونجا برپا کرده بودن. جویای شهر کابل به سیستم کمپیوتری جور شده.
بدن تو گنز از دیگه چطورت جوه دیده کمپیوتری هم گام سب چی میگی؟ چطور نیم کمپیوتری رو که با خدا لیول کدن سب لیول کده خدام کدام انجینیر خیرخواه بوده سب که پیور یک بلست از سرک این قدر پالایش کده بازازی کنده های کنکریتی رو در سر جوی مانده سب که کمپیوتری نیست چیست خیلی او که کجا میره ایل نه خوبه رو از اون ماشین هایی برده او نصب کنه که اوی سرکه نه که نان دادان چارلیک میکنه نه ماشینه که چی که از او بگیر از انداخته برازی از سرک در جوی پرتیشه اما ترزموجانی جوی های خو سرکه ها رو دیدیم که نقیه یک جوی هست با سر از اون یک چیز دیگر رو مانده خود روز به روز پر شده رئیس خو سیستم تاج جور کردن هم گام صاحب تاج به این مانا که باران که میرزه باز خود کثافات بالا میره او که بند شد مجبور است کره نبیارن و چیا را پس کنن را را بند کنن که بذار و جوی پاک کنن و از این قبیل گپا دیگه اندیشه نبوده که چی دقیقا می سرک ما او روش جور کنیم دیگه جور کنیم خود چند روز پیش رحمت خدا باران شد در شهر کابل دیدین سب که جویا و سرکا و اینا کلگیش پر از چی بود؟ پورس کامپیوتر والا چند مشکل است همگام سبیا کشه که ما رفتیم در نایه ده که سرک میدان هوایی که اونو مدیر تنظیف شما اون یک مشکل پیدا کرد آراستی ببخشی مدیری در هر چیز بدماش دیده بودیم نه در یگان دارای دولتی در وزارتخانه یگان بدماش در مثلا در یگان ریاست های مستقل یگان بدماش بدماشی و یگان زوردار بدماش از این قبیل گفا در تنظیف هم زوردار است بدماش پیدا شده زیر تا بوری کدید سر کسافات ده بردار نه دیریشی لکس مخابرت در دستش مدیر تنظیف تو بیادر لباس بپوش کدی کارگرایت برو اونجا جوی پاکو دیگر پاکو جورنالیست میای کدش مصاحبه کو بگو بیادر اینی مشکل است اینی مشکل است رفع ضرورت مردم هم میکنیم اینی کار هم میکنیم پیش از اینکه از گپ بزنه سر کامرامان سر بدموشی کو بیادر مردم ملت کو دیگر کو دیگر چی شد سرنوشت همون چی رقمش؟ خب همگام سر در تصاویر هم معلوم میشه مردم هم میبینه او کامرامان بسیار نزدیکش هم نبود ای از او سونی سرکی را میبینه که فلم برداری میکنه دویده در جانش میه او را منفقت شاردار صاحب امو شب دیگه شام روز بود نه تو فکر میکنی که الان کل اگه کارا را کردیم ما بیا سای میدیا ما بدموشی کده میتونیم تو میفهمی که میدیا کی هست چی هست تو میفهمی که مملکت سرنوشتش برای میدیا وابسته است میدیا باید احترام بکنین میدیا را کارتان نشان بتین برای میدیا تو که خوب باشی هیچ کس ولا که در جان تو بیایی که تو بیادر مصاحبه بتی یا چرا این کاری تو شده این کار مسئولیت وجدانی و ایمانی تا حفظ نمیتونی سر تر کامرامان خیز کن سر دیگه که یک جوی پاک نمیتونی بازما او را چند روز پیسه یک بنیاد است از ساس تقاضای ما مدیریت تنظیف نایی در بود خب پرسونالش خود از این چند بود یاد گرفت نیال خودش چی میکنه همگام سب یک فرد بود مشکل اساسی است همگام سب در قسمت که آب باید خارج میشه از شهر یعنی یک بلول زیر سرک است که تقریبا گفتن 3 متر مکعب آب باید از او خارج شد دو طرف سرک تعمیر وزارت داخله ساختمان میشه که یکی از شرکت های خارجی گرفته ساختمان بله. میکنه او تقریبا 2 اینج یا 1 اینج امی بلول خرد ساخته دیگه قطع کده فقط 1 اینج مانده که خارج در حالی که سر او بلول تقریبا 4 متر مکعب خب بر صورت گزارش تهیه کردی بیادر زیاد سرش تبصیره نمی کنیم چی وقت جوی های ما سرک های ما پوره و با کثافات نبوده که حال نباشه خب چی رو میبینیم گزارش رو میبینیم باز در خدمت شما خواهد بودیم یادر چی حال روز از این سرک است که دیگر است که بدر به خدا این سرک 5 سال 10 سال شده که امیر جور کرده بود تانانی مشکلات است که به خدا میال آمدیم از اونم سر تا به مجا میریم این سینه موتر که در سرک شقیده رو ایزه ما از کجا کنیم قدر پیسه و ایداد که بدر روز 20 دفعه پیش مستری بریم نمیتونی ایلا که بگو او دیگه نمی کل چارای های نمتال است همیجا دو موتر استاد بود پر میکده و گفتیم خدا میدانه که در این خلاش ها ولی اگه فکر چرت بزنی همی کل منطقه ها بوده کجا را زودتر بگویم دان باغ ها بود
قوای مرکز او بود. فروان دور خودتان میبینید. چرا؟ دلیلش چی است؟ دلیلش اینه میزده که کل سرکا جور شده اما جوش کس جور نکده. جاوید آرزومند میگوید آمر تنظیف ریاست دهم از تصویربرداری جاده ها خوشنود نبود و پس از الفاظ اهانت آمیز وی را تهدید به مرگ نیز کرده است. به مجرد شنیدن این خبر شارول صاحب کابل عاجل هدایت دادن او از وظیفه سبک دوش شد و دیگه در وظیفه خود نیست. اما ما در شارولی کابل انتظار داریم تا مردم انتقاد بکنن، ببینیم کدام در کدام جای شهر نقص وجود داره تا ما نواقص برملا بسازیم و به رفع او اقدام بکنیم. اینجا سرک کلا پشت است. قسمی که شما تصاویر دیدین علت آبخیزی ها را ما گفتیم، یا نبود جوی کنار جاده است یا پربودن کثافات است. ما خواستیم به میر ارتباط طور مستند برای شما و شهردار کابل نشان بدیم که علت امی آبخیزی ها چی است. ما آمدیم به سرک کلا پشت، قسمی که شما در جریان هستین. سال گذشته این سرک ساختمان شد و جوی های کنار این سرک کاملا کنکریتی ساختمان کردند. با تاسف نمیفهمیم کدام ماستر انجینیر تر و دیزاین کردند که این تخت کنکریت های بسیار وزنین از سر جوی کاملا از چارایی انصاری الا چارایی ترافیک پوشیده شده که هر زمانی که خواسته باشه شهرداری کابل یا ریاست تنظیف کی جوی ها را پاککاری کنه باید کرن بیارن و این تخت سنگا را پس کنن که خود از اینه انگفت را بازم به مصرف میرسانه. همچنان این جوی ها کاملا از کثافات پر است که یکی از دلایل آبخیزی های جاده ها امی جوی ها است که ما نمیفهمیم چرا ریاست تنظیف در این قسمت توجه نمیکنه. همچنان این جوی ها هیچ مسیر ندارن که این ختمی از این جوی ها که باید آبی از این جوی به کدام جر به کدام کانال بریزه، هیچ نقطه شهر کابل چنین مسیری را نداره که ما در این قسمت توجه شهردار کابل خواهان هستیم. من هم مثل شما منتقد هستم و انتقاد میکنم سر سرک سازی. جویچه دو طرفه سرک میسازن و به مجرد که به چهارراهی بزرگ رسیدن در اونجا این جوی بند شده. خب طبیعتا وقتی که باران شد و این جویی که پر شد آب بالا میشه در سر چهارراهی ذخیره میشه. همه آب گرفتگی که شما در سرک 70 متری میدان دیدین، یک شرکت ساختمانی قراردادی است با نیروهای آیسف از نیفان با نیروهای آمریکایی است با کی است، او خودسرانه آمده مجرای تونلی زیرزمینی سرک 70 متری میدان بند ساخته. وقتی که این حجمی با آب از همه جاهای ناحیه ده و ناحیه نو هجوم آوردن به دو سرکه میدان، رفت به طرف شهرک یاره، این بروق بند بود. وقتی که او بند است، او به سطح ها موتر خاک پیش رویش انداختن. ما همین امروز تا ساعت 11 بجه روز در همون ساحه بودیم، با همون شرکت صحبت داشتیم. به کدام حق؟ چون مسیری است که تقریبا مسیری نظامی است، مشکل است که ما عبور و مرور بکنیم و ما خبر نبودیم که اونا آمدن راه را بند کردن و اونا یک کانال ساختن، کانال هموار، در حالی که وقتی که بارندگی شده باید از او بروق ما حداقل یک یا دو متر مکعب آب عبور بکنه. در اونجا برای 12 اینچ آب اونا جای ماندن. البته مشکلات شهری است در همه شهرهای دنیا که در حال ساخت و ساز هستند، جنگ ختم میکنن، این حالت ها پیش میاد، این مشکلات پیش میاد. اما اونطور نیست که ما سهلنگاری بکنیم. شب و روز در تلاش هستیم تا خدماتی را به مردم کابل در پایتخت کشور عرضه بکنیم که شایسته مردم پایتخت باشه و آهسته آهسته باید کابل ساخته شه. گزارش تهیه کردیم دوستا از کشته شدن یک صراف در کلولاپوشته، که در بلاکای کلولاپوشته یک صراف چند میلیون افغانیش گرفتن و خوشبختانه که توسط حوزه 4 پلیس توسط یک پستیج دو نفر از یا گرفتار شده، دو نفر دیگه شون فرار کرده. امیال برش کار جور کرده که تفنگچه پیش نبود، در حالی که 2 میل تفنگچه از او گرفته شده و اقرام کرده که به خاطر ریزی که ما را گرفته ما در شانه زدیم، در جایش نزدیم که او بمره، او دیگر او زده به خاطر که ما را اعلان نمیکرد. آه که ما را اعلان نمیکرد، قایم گرفته بود. پیسه مردم را بگیده، دانه خانه مردم برو مردم را بکش، پیسه مردم را بگید. تو عجب تربیت دادن شما را، عجب انسان های کثیفی هستند در این مملکت. این امریکا و این دموکراسی که آمد به خاطر قتل مردم افغانستان آمده، در اینجا به خاطر اختطاف مردم آمده، به خاطر سربریدن مردم آمده.
دیگه هیچ کدام دستاوردی نداره. 10 سال است بیادر 36 مملکت اینجا میزنن بردم در بلاک خود آرام نیسته. سرحدات ما چی امنیت نداره. در ولایت بغلان یکی از قماندانا که سابق در جمع نیروهای مسلح افغانستان کار میکرد یک قتل انجام داده، زنش هم کتی خود برده، باز یک دفعه صاحب رفت تسلیم شد در طالبا و اینا، باز پس آمده به نام اربکی و دیگه حالی هم فعالیت میکنه و مردکه قماندان میگرده. این بیچاره و مظلومی خانواده سیب پشت دروازه فلکش هم برده، پشت دروازه محاکم میگرده، محاکم اون نفر گرفتار نمیکنه. چیال از این مملکت؟ ولی وا مشکل میگه ما از اینجا در مرکز هم میگه آرز شدیم، در سرانولی هم شدیم، در وزارت داخل هم. از این میگه مکتوب میته سر ولایت میته، ولایت میته سر ولسوالی، از ولسوالی به بعد میگه اجراات نمیشه. بود ولسوالی خود از قماندان امنیه بود میگفت. نه خب بود، حال نیست، حال فعلا نیست. و زمانی که این میکار قتلم کرده در زمان امگام صاحب تکنیک شانه سایکو این رفته وقتی که امرای همین پرسنل پلیس عوام میکنه میره دکو، چند روز بعد برای این راجور میکنن که بیاد این پروسه سل تسلیم شو. یادم پس میاد که را میان یک لطه کنه در دوست طرف در آمد ما طالب بودم تسلیم شدم مال گشته رئیس و گپ دیگه زن گرفته در بر دیگه کس فروخته و خود رقم نگام نکده. همی هایی را که دولت میگیره که سر طفلای خرد و ریزه و سر زنای مردم، سر ناموس مردم تجاوز میکنه، یا را که در بندی خانه روان میکنه، ما از بندی های عزیز یک خواهش دارم. بارش که بگه ایلاش کن راست بگه قربانش بارش که بگه اون را گروه خواب میشه نمیگه فامید بندی ها. خب گزارش داریم از قتل در کلوله پشتک یک صرافه و قتل رسان و همچنان قتل دیگه ای که در ولایت بغلان شد. بله اینجا خانه ما منزل 3 است. ما طبق معمول ساعت 8 بجه از خانه دکان می رفتیم و همین روز دیگه از شب 27 رمضان بود. ما برادرم از گاراژ پایان موتر کشیدن و از ردش ما پایان شدم. اون قسمت پایان رسیده بودم که پدرم هم پایان شد. و در این قسمت پایان یک بچه بالا آمدن که یا بم پروسی خود اینجا همین نفرهای خود جای در جای کرده بود در منزل 2، ما منزل 3 هستیم، اینا در منزل 4 اینجا نفرهای خود جای در جای کرده بودن، چون وا می فهمیدن که خلطه پیسه پیش قدرم است. دیگه اونجا در بیرون ها هم نفر داشتن بر از یا گفتن که برآمد بخاطر که در این قسمت منزل اول رسیدن امیجا، چون درگیری هم امیجا شده و پدرم هم در قسمت شهید ساختن. ما در قسمت پایان منتظر پدرم بودیم و برادرم سر جلو موتر بود. وقتی در قسمت ما رسیدم که فایر شد، 4 فایر شد، ما در لحظات اول فهمیدم که در زینه ما هستیم دیگه، کسی نبودن دراک غیر از یه همساله یا پایان نشدن. در لحظات اول فهمیدم که پدرم را یا دوزاستم یا به خاطر ما آمده بودم. ما قتل برسانی دوزار سر مال پیسه خودش به شهادت رساند، اولاداش خوار کرد، ما از ناز بازار انداخت. این زندگی سی که این دولت کرزه هستن که در پشت خانهش نفر کشته میشه به خبر از پستام در اونجا هستن. پستام درست کدش داره و خدا اگه نداشته باشه چور است که هیچی حال از هر خانه میره در جای میره. استاد بوده که کلگی را چراغ بوده که کلگی را به سمر رسانی خواهد کم آدم نبود. از کرزای ما میخواهیم که هر کدام اجا را که گرفتار کرده کلش ادام کنه. به تاریخ 25 ماه سرطان حسد سال جاری حوالی ساعت 8:10 صبح زمانی که یکی از هموطنان عزیز ما که استاد هم بودن در یکی از مکاتب و در ضمن از اون شغل و پیش صرافی داشتن، اینا تقریبا یک ماه قبل توسط 3 نفر تعقیب میشن و بالاخره یا تصمیم میگیرن که وقتی که از خانه میبره به طرف صرافی و کار خود میره باید با تفنگچه در دست ازی فایر بکنن و پول ازی را از دستش بره باین. در امی هستنا وقتی که استاد شاولی مرحوم از خانه میبره یکی از این قاتلین و خائنین فایر میکنن و استاد شاولی شهید با شهامت و جسارتی که داشت در مقابله با یا میپردازه، بالاخره شخص دومیش با تفنگچه دیگه فایر میکنه، استاد شاولی شهید میسازه و فرزندشان مجروح میسازن.
اینا از محل حادثه فرار میکنن و پلیس ما دنبال از جا میگرده، یک نفر از یارا دستگیر میکنه و به اثر اعترافاتی که او داشت ما بسیار عاجل و برقصا داخل اقدام شدیم. البته در ابتدا محمد هاشم دستگیر شده بود و اکمل نامه که شریک جرمیش بود قلمداد کرد و ما بلا وقفه شب تصایب زده عملیات کردیم، او را هم دستگیر کردیم و از نزد قاتلین دو میل تفنگ شب دست آمده و اونا فعلا همراه با دوسیه نسبتیشان به ریاست محترم تحقیقات جنایی تسلیم داده شد. یعنی مدت دو سال شده که ایرا حکمت الله را کشتن. کی کشتن؟ والی جان خضر که والی قماندان یمی برول بود در وقت دیگه ایرا کشتن. یک هفته بعدش در فرینگ ولسوالی فرینگ در ولسوالی فرینگ قریه چور قریه ایره که کشتن. یک هفته بعدش اومدن دیگه بالا خونه ما حمله کردن. شما ایره خبر دارین که ایره قماندان ولی کشتن؟ دیگه کس رقیب نداشت که زنش برد 8 ماه یک سال نگاه کرد بزور به مرمی تفنگه زدش که زن طلاق بتی. زن طلاق نداد، زن با خودش دو سال شده نگاه میکنه. بعد از دو سال نولی $5,000 رو یک کرولوی بیلن برپلید گرفته در ارساج ولایت تخار شو داده. این زن اگر برد اوجه نگاه کرد هرچی که بچه قماندان ولی هرچی که بچه را آن نکردیم که بیار نه آوردن. بعد یک چند روز آن آمده میجه تمام چیزی یکان دونیم لگر پیت الله داشت تمام چیزی را وقت که کشید گرو بود. بعد ایجا که موندی بچه که کشته شد دیگه نفر مساله و اینا آمد زنم بالا کرد گرو بود زنم گرو بود. اینا بعد او صغیر پیش خدم بود صغیر خیلی اگه پیش خدم بود دیگه نفری مساله دیگه را آن کرد نفری مسلح موتری ولی جان استاد کرد صغیر پس های پیشم بالا کرد. هر چی که کردم و هر چی میکنم صغیر من روان نمیکنه باز خواست نه زور من بخش نمیرسه پلی که خرش کنیم و گفته یکی که به ضربی پل کنیم نداریم. این خداوند در دل یک عالم و مولای و اینا رم پرته کنه او زورش های کلگی بالاست. این هم تمام ده دیگه خدا باز خواستی ما را کنه خوب نکنه دیگه. این هم خونمون هم پای مالوس و صغیرمون هم خودمون هم. خب دوستا ناگزیر هستیم با شما خداحافظی بکنیم چون دقایق اخیر برنامه ما است. به خاطر از اینکه بسیار زیاد گپ زدیم صاحب ما هم دیوانه شده بودیم چی گپ ها ما چیم زدیم خیر ما را معاف کنین. به هر صورت به افتخارش یک آهنگ جدیدی که از عید مانده بود یک آهنگ بسیار خوبیش صاحب خدمت تمام صاحب کابینه محترم، پارلمان محترم، مردم افغانستان، برای تمام استر محکمه برای کلی صاحب ما تقدیم میکنم منای صاحب توفی ایدی بعد از اید رئیس جمهور ما برای رئیس جمهور خدمت شما تقدیم میکنیم تا برنامه آینده که باز در خدمت شما هستیم. تک تک شما را به خداوند یکتا میسپاریم. شاد خورم سر حال باشین. خدا یار و یاورتان. سپاسالار آلیز آزر جناب. در این روزها خبر شدم مایی که در شهر فروخته می شود در دو منطقه تیمنی و کوچه گلفروشی همه ایشون بیکاره هستن بدل هستن چیزای بدل اعلان نمایید که چیزای بدل را از این دو منطقه بردارن. سرار من آلی جناب شما از مایی میگویید من در روغن چنیدم. آلی جناب روغن را مگر بگیرید پایت را چرب میکنید. آلی جناب جان مایی را که شما فرمودید از آن دارویی که برای بهداشت میسازند در آن ویلیام پنج دگت می نمایند. اون چی است؟ اون تابلت های است. تابلت استراحت است سرور من. تابلت چه؟ قرص بگویید قرص. من که چند روزی ما را به انگریز روان کردید چشمان شما را سبز دیدم گفتم اونجا بروی با یک کم شرم کنی تو رفتی زبان انگریزی برای ما آوردی و شما هم رفتید
زبان انگلیسی برای ما آوردیم. ممنون. عاقبت من چی خواهد شد؟ عالی جناب. بلی. دو منطقه را که شما فرمودید تنها اونجا منحصر نمی شود. بلی. چندین جای های دیگه هم هست. مثلا مکرویان ها هم موجود است. بلی بلی. و چون کیفیتش کم هست. بلی. اگر یادتان باشد در اوتخیل بود یا یکتوت از 20 به بالا نفرها را مسموم ساخت. آه یکتوت بوده است. بله بله گفتند روبروی بنام بدنایی کدام بنا هست اونجا چی است؟ شرکت است جناب. شرکت اونجا روبروی از اونها هم است و در دیمزنگ گفتن هم است. بله جناب. کارته چارم کارته چار کارته سی خلاصه در تمام شهر در شهر نوام است سرور من فروخته می شود. همه ایشان رو مسدود نماید. چشم قربان. یک جرایی بریزید. چشم. سرور من آدم بیاورید. بیاورید. سازنده ها وارد شوید. سازنده ها رو وارد نماید. وارد شوید. بیاین سه. بیاین با دربار سلطان. خوش آمدین. خوش آمدین. خودت دوستان. بیاین سه دوستان. بیاین سه. بفرمایید. بفرمایید. بشید. بیاین این طرف بیاین. بیاین. او بچه. دو طرف استاد شد. طرف استاد شد. بیاین تو استاد شوید. سعی استاد شوید. سلطان بزرگ، با احترام سلطان بزرگ، اید شما مبارک باشه. نشد استاد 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 هر دقیقه استاد خود کم نبیار استاد استاد سلطان استاد هم اینطوری که دیان تقلید میکنه سلطان است ما خود یک شنگ درباری هستیم دیگه دربار شما ارادت دارین نه ما ارادت داریم فامیل استاد از همین دربار صاحب خوردیم از همین دربار صاحب چشیدیم صاحب از همین دربار صاحب نان و نمک میخوریم به این خاطر صاحب استاد دیگه پرم نگو دیگه خودت سرپرست دیگه گپ میزنی گل انداخت گل گل خیلی تشکر زنده باشین سلطان بزرگ دیگه زیاد پرحرفی نمیکنیم به احترام سلطان بزرگ بشین بچا سرید او بچا هارمونیا را پاس کن که من کلکایم بیخی چی شده تنبوره بر استاد تنبوره بیاره تنبوره استاد من تنبوره ببر هارمونیا را بر خود بده بشی استاد استاد بیا استاد بشی یا الله ای بون چی بشینیم خب دیگه اجازه است؟ ایتور از سوستاد گل که ما خود دیدی که بسیار دیر است که می شیر یک مرور نکردیم اگه اجازه باشه من می شیر یک بخونم شیرم یک بخون؟ ما تا او وقت یک تبریکی میتونم تبریکی بکنم اید سعید فطر به جناب محترم شما از طرف گروه قرقلی تبریک عرض میکنم ثانیان بر ملت افغانستان با تمام مظلوم ها یتیم ها خانواده های شهدا معلولین این برای سپورتمند های خود تبریک میگم اصل حق داره می مردم هستن صاحب یکی سلطان حق داره یکی می نمی مردم دیگه احمق سر ما نداره کس که باز کار را نکنه که باز می فهمی دیگه که باز ما اون کمپوزیتور هم اینجا شیشتا شاعر هم که باز می فهمی که ما چی رقم شعر ها میگیم صاحب ای آهنگ دیگه صاحب ما به شان و شوکت خود ما گروه قرقلی صاحب خواندیم صاحب دیگه امیدوار هستم که سلطان بزرگ گیره بپذیره و تو شما کدام معرف دل ندارین؟ نه دیگه فقط ما عمق گفتنی داریم ما باز نمایندگی از اندیوالای دیگه خود که کل ما چهار وال هستیم هر وقت چهار والی هم میزنیم اید تبریک بدیم ما پنج نه خوی یکی خودش گفتنه چهار وال دیگه ماندیم ما چهار وال هستیم خود جزگر هست تو خود جزگر هست اینی اکشن جزگری میکنی با اون خاطر دیگه تو دوال نمیگی ما چهار وال هستیم سب خب اجازه هست خیلی شروع کنیم شروع بکنیم شروع میکنیم با اجازه سلطان بزرگ گروه قرقلی دیگه امشب برای شما یک آهنگ بسیار مست و خوبه میخونه که شاید کمپوزش خود ما ساخته باشیم شاید هم بتونیم ساخته بله سب شروع میکنیم آقا آقا گلستی زیری قرقل
هستی، کان تحمل هستی، پاچای کابل هستی، کان تحمل هستی، پاچای کابل هستی، آقا آقا گل هستی، زیر قره پل هستی، آقا آقا گل هستی، زیر قره پل هستی، کان تحمل هستی، پاچای کابل هستی، کان تحمل هستی، پاچای کابل هستی، آقا پاچای کابل. وزیر را سرپرست کردی مقرر، آقا آقا گل هستی، زیر قره گل هستی، برایش بخشیدی یک درجه نوتر، آقا آقا گل هستی، زیر قره گل هستی، دینور را اگر وکیل کند پس، آقا آقا گل هستی، زیر قره گل هستی، مقرر میکنی بورا کنینر، آقا آقا گل هستی، زیر قره گل هستی، رشوت هستی، آقا آقا گل هستی، زیر قره گل هستی، دایی کارای خود با جرات هستی، آقا آقا گل هستی، زیر قره گل هستی، مگر همراهی رشوت خاری زرمند، آقا آقا گل هستی، زیر قره گل هستی، چرا در تلفن در صحبت هستی، آقا آقا گل هستی، زیر قره گل هستی، زنده باشین، سلامت باشین. این گروه قرقویی ها بودن؟ بله سلطان من، اگر شما اجازه بدهید سرش را از تنش جدا میکنم. چی کار داریم؟ ما با سازنده ها کاری نداریم. ایشان مسکین و غریب هستن، میآیند ساز میکنن، دلمان را خوش نگه میدارن، ما باید برایشان
بخشیشی های بدهیم. خدا شما را نگیره صاحب، خدا سلطان بزرگ ما را نگیره صاحب که این آهنگ گروه قرقولی ده صاحب چنیدین صاحب. خدا کنه خوشتان آمده شه، خدا شما را داشته باشه. شما که نباشین ما هیچ چیزی نیست. بله بخیر استاد، شما هستین که ما هستیم صاحب. استاد همین شما نباشین صاحب، ما را کی میمونه در اینجا صاحب؟ روزایی دست کنه، روزایی دست دیگه صاحب. سلطان بزرگ ما یگان جای دیگه بیان هستیم میریم، نه میریم ما دیگه میریم. چون آل دهی وقتا صاحب گروه قرقل بسیار شهرت پیدا کرده، به او خاطر صاحب اگر شما دیده باشین صاحب که کلگی صاحب از شما صاحب تقلید میکنه، اون می لباس که شما پوشیدین یگان رئیس اکام میپوشه، یگان وکیل اکام صاحب هم ترا میپوشه. بخیلیم که شما تار مار داره چی بار چی بار برویت برویت چاپلوسی بار چاپلوسی برویت. خب به اجازه سلطان بزرگ دیگه، سلطان بزرگ دیگه از محضر معظم شما صاحب اجازه میخواییم صاحب. بردهار سلطان بزرگ نشد. استاد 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 دیگه خیلی ابی آخرین ارادتتانه بکنین دیگه، ادای احترام صاحب به افتخار سلطان بزرگ. والا قدر چاپلوسی با درد نمیخوره استاد، گمش کنه دیگه چاپلوسی هم حد داره. بیا بریم یک خدا حفظی کنیم صحیح دیگه، بخی بریم شما به خی دیگه والا آبروی ما رو عالمو عمو حق نداره که ما یک دل سو ببریم پیشش بونیم کی چاپلوسی شد استاد. همین که رو ما این کنیم استاد استاد کی چاپلوسی شد صحیح. ابی او پیش شما استاد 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 ببرین استاد عوام که پیش شما دی میگه استاد استاد ببرین استاد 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 والا که چاپلوسی با درد بخوره سلطان. سلطان از تو بشه، از خدایت بشه، کاره ما که جور رشه، کاره ما به خراب است استاد. استاد باشه استاد. این چی نخم گفت سلطان بزرگ؟ این چاپلوسی نه؟ نه بس پوشت بیا بزرگ. نه از ما چاپلوسی است؟ افتیدم استاد پایم بند شد. استاد پایم بند شد. ای برای ما گفت که دینمی خوی یک لغمنان نیست، اگر مشاور مشاور شما بانش برو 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 پایم لخشید افتیدم برو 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 استاد برم دیگه زیاد به اتخار سلطان بزرگ.